ماش یعنی ماشین به دلیل نداشتن بخاری از یه صابونه سالم و مقوی. صد جامعه شهرستان لردگانه که به بخش پرسش و پاسخ رسیدی. دوستان امیدوارم حالتون خوب باشه. دو تا از همکارا هستن. حالا چیزی جالب که میخواستم نشون تو بدم اینه بخاری ماش یعنی ماشین به دلیل نداشتن بخاری از کپسول گاز استفاده کرد. هوا هم واقعا سرده، خیلی خطری. انشالله ایزنه وایی به تعداد دانش آموزان هم نون خریداری کنیم و راهی مدرسه بشیم. اونو خریداری کردیم و اینم صبحگاه روستای سردشت. واقعا منظره بکری داره.
بس بشینی خواست صابونه کنم تو واسه منيخة میخری؟ اه تو باید من نمیخری تو صبح باست اونم اندازه بسه اینه آقایی ما هسته قصد بوده بره بودی این کلو بچه ها ساکت اینه آشپزی هسته آشپزی ما هسته آشپزی برد داخل آشپزخونه یه کاردیگان دست رو خوش دوونه بیو بیو قشنگ میوه نیخریم؟ نریدی خواهی بگیرم نره شوش کنیم نه بابا تو میگه Ada setam. Semuanya nabi dia. Aku. Orang sekali bicara. Orang. Dia bicara gitu. Apa ada? Tolong biar berapa? Ya. Ya, aku ada ini. Asamna tsaka basiledim tu. Tata lu kau kabile. Das ne ya? Wasi tamam. Mahmut dare kızım. Aşağı. Hop. Ağa zarma. Bas. Değil mi? Kalan mı? مقابلی یه صابونه سالم و مقوی بخیر. گوشی سرچه کن. ها. چیزی؟ استری.
در فیلمش ما تمام چند داری؟ کیلومتر چندی؟ ای تو تا بده نه تا برو نه تا برو چه دان دیاری چی؟ اخلان چه تنجدی آهنجام نگی آقا ایگه ما دارمش ایگه نه آقا ایگه ما دارمش نمیذاری کامل Ele vai ماشاءالله و دروازه بون ماشاءالله ماشاءالله و دویسی و جنر نیستی الچی yavaş bırak. دکه دکه بوش و نمیخوام برم تو پس رو سررشین جفتونه Rapidito a machine زين استشهاد Bu çarşı ticareti kımay nece? نه ماشین نبیده دیگه بدبخت اوه منظره زیبایی هستش. حالا داخل ویدیو معلوم نیست ولی واقعا قشنگه. این برگای چه ریخته منظره قشنگی به شهر داده. دوستان از من سوال پرسیده بودین که چرا همیشه کاپشن میپوشی حتی داخل روزهای آفتابی. خواستم بهتون بگم من مشکل کلیه دارم و سرما اذیتم میکنه. به خاطر همین مجبورم همیشه کاپشن بپوشم که کلیه هام کمتر اذیتم بکنه، چون واقعا یک مشکل دردناکیه و امیدوارم که هیچ کدومتون این درد رو تجربه نکنید. حالا این منظره هم پشت سرم واقعا قشنگ. عاشق
طریق پا گذاشتم روی برگای خوش شده است. مسجد جامع شهرستان لردگانه که روزهای جمعه برای اقامه نماز جمعه از روستاهای اطراف به این مسجد میان. حالا این همه راه اومدم که کتابخونه رو بهتون نشون بدم. کتابخونه هم حدود یه 20 یا 30 متری اینجاست. دوستان حالا این کتابخونه شامل 2 طبقه بود که طبقه بالا دانش آموزانی که خودشونو دارن واسه کنکور آماده میکنن اونجا درس میخونن و نخواستم مزاحمشون بشم، خاطر همین نرفتم بالا.
خب اینم از خیابون، پیاده روی داخل خیابون که واقعا منظره قشنگی داره. کاش شما هم اینجا بودین این منظره رو میدیدین. حتما چه میدونم داخل شهر شما هم منظره های زیباتر از این هم وجود داره. خب سلامی مجدد خدمت شما دوستان و بینندگان عزیز. به بخش پرسش و پاسخ رسیدی. دوست عزیزی نوشته آیا مغازه هایی که اجناس را در خیابان دارند عصر آنها را داخل میگذارند؟ بله، ولی خب این مغازه هایی که من میرم ازشون وسیله خریداری میکنم شبانه روزی هستن و وسیله هاشون رو داخل قرار نمیده و این چه درآمد خوبی دارن. من متوجه شدم که گاهی اوقات شما از کلیدهای ماشین و خانه بی اطلاع هستید. در حال راه رفتن هستید و ناگهان می ایستید، جستجو می کنید و در جیبهایتان نگاه می کنید. خب من به خاطر حالا بیماری که دارم و افسردگی حالا مقداری دارو مصرف میکنم حالا و این دارو باعث میشه کمی حواس پرت و فراموشکار بشه. خب ما در طول روز حدود 4 ساعت و نیم در مدرسه مشغول به تدریس هستیم و روزهای پنجشنبه و جمعه هم تعطیل هستیم. آیا همه شما کریسمس را جشن میگیرید؟ خیر، ما اکثر مردم ایران مسلمون هستن و اینکه سال نو ما با شما مسیحای عزیز فرق داره. روز اول فروردین سال نو ماست و با آن عید نوروز میگیم. هرچند داخل ایران مسیحای زیادی هم وجود دارن که کریسمس رو جشن میگیرن. آیا کشور شما قطار دارد؟ خب کشور ایران دیگه اینقدر پس رفته نیست و مسلما قطار داره. خب دوست عزیز نوشته آیا این فروشگاه ها 1 ساعت برنامه ریزی دارند که در را باز کنند و ببندند؟ خیر، هر موقع چه دلشون بخواد در مغازه را باز میکنن و هر موقع چه دلشون نخواد باز نمیکنن و این که قیمت اجناس از یک مغازه تا نسبت به یک مغازه دیگه فرق داره. سلام، مملکتون خیلی جمعه، چرا تو مزارع میوه نمیکارید فقط گندم و برنج؟ خب آب کافی وجود نداره و مجبوریم برنج و گندم، البته گندم و جو بکاریم، اونم به صورت دیمی هستش، یعنی با آب باران آبیاری میشه. گاهی اوقات تعجب میکنم که شما شخصا در این مدت که با کانال خود هستید چه چیزی یاد میگیرید؟ خب در این مدت یاد گرفتم نباید مشکلات رو جدی گرفت و اونها رو بیش از حد بزرگ جلوه داد و بعد از هر سختی مسلماً خوشحالی هستش. خب یکی تو کامنت میگه تو پسر جان بیبی و شیروان هستی. خیر، با هم دیگه فامیل هستیم ولی خب پسرشون نیست.
به ما بگویید آن یا آنچه در دمشق اتفاق می‌افتد بر ایران تأثیر می‌گذارد یا خیر. خب من به سوالات سیاسی پاسخ ندم، فکر کنم بهتره. حالا آیا زندگی در جهان اکنون به دلیل تغییرات سوریه بهتر می شود یا بدتر؟ من کاری به سوریه و سایر کشورها ندارم، ولی به نظر شخصا خودم اینه که جهان داره بدتر میشه و از اون اعتقادات، از اون انسانیت کم کم دارن دور میشن. چرا تفاوت میوه بین معلم و دانش آموز؟ خب من ابتدا خواستم واسه دانش آموزان میوه خریداری کنم، بعدش یادم افتاد که معلم ها هم میوه دوست دارم، به خاطر همین رفتم میوه خریداری کردم. تفاوت چندانی هم نداشتم. لطفاً به من بگویید اگر درست است چه پدرها فرزندان خود را می‌دزدند و می‌فروشند و دختران خود را به عقد مردان بالغ در می‌آورند. اگر منظورت داخل سایر کانون‌های اشعاری هستش که دارین مشاهده می‌کنید، اینا همشون سناریو هستش، ولی خب داخل ایران هستش که همچین کارهایی رو انجام بدم، ولی به ندرت اتفاق میفته. حالا من این سوالا رو یادداشت کرده بودم، حالا ببینیم سوال جدیدی پرسیدین یا نه. حالا بعد از این کلیپ یه کلیپ از اشایر غرب ایران واسهتون آماده کردم که امیدوارم یوتیوب اونو حذف نکنه. خب سوالات، خب دوستان اکثرا درباره اون کلمه داماد سوال نوشتین. آیا واقعا اینطور است؟ برای داشتن یک دختر متأهل خیلی جوان هستی. حالا داخل ایران نیازی نیست حالا من خودم شخصا دختری داشته باشم که ازدواج کرده و به شوهرش بگم دامادم. به شوهر خواهر من میتونم بگم داماد، به شوهر عمه هم میتونم بگیم داماد. آیا درست است کسانی که پروانه ساختمانی داشتند اما منابع طبیعی خانه‌هایش را تخریب کردند؟ دوستان دوباره میگم هیچ کدوم از اونها، تأکید میکنم هیچ کدوم از اونها جواز ساخت و ساز نداشتن. حتی اگر بگن وکیل آوردن داخل فیلماشون نشون دادن که آقا این وکیل این پرونده رو داره نشون میده، اون وکیل هم تقلبیه. ازش مدرکی بخواین چه نشون بدن واقعا اون وکیله. خب چند نفری گفتن دوست داریم بیایم ایران و ایران رو ببینیم. خوشحال میشم که از شما دوستان عزیز پذیرایی کنم و هر وقت که اومدین حتما با من در تماس باشین تا بتونم یک پذیرایی خوبی ازتون به عمل بیارم.
کسانی که کانال های یوتیوب دارن کلاهبردار هستن. خیر، همه اونایی که داخل یوتیوب فعالیت میکنن کلاهبردار نیستن. حالا من به شخصه چندین خانواده رو میشناسم که دارن از زندگی واقعیشون فیلم برداری میکنن و حتما طی روزهای آینده به دیدنشون میرم. آیا اشاعر از آمیختگی با خطر نقایص مادرزادی احتیاط نمی کنند؟ خب متاسفانه به خاطر شرایط بد جاده ها و نبود فرهنگ آموزشی این مراقبت ها صورت نمیگیره. چرا عمران تعجب کرد به زگسال بدون کفش؟ چون واقعا اینجور نیست، مخصوصا داخل شهر یک نفر بدون کفش رو زورا ببینی واقعا تعجب آوره. اشاعره اصلی بسیار فقیر هستند. خیر، اشاعره اصلی واقعا ثروتمند هستند. اگر همون بزها و گوسفنداشون رو بفروشن میتونن یک زندگی مرفهی در شهر واسه خودشون درست کنن، ولی اونا با طبیعت آمیخته شدن و طبیعت رو دوست دارن و زندگی در شهر اذیتشون میکنه. آیا هر روز به بچه ها و معلم ها غذا میدهید؟ خیر، حالا فکر کنم حدود 1 ماه پیش بود، یک نفر مقدار مبلغی پول از طریق کانال کمک کرده بود و گفت با این پول اگه میشه واسه دانش آموزان یک صبحونه تهیه کنیم. و این که حالا من با مدرسه و والدینم حرف زدم، قرار شد ماهیانه مبلغی رو به دانش آموزان و مدرسه اهدا کنم. آیا همه میوه ها رو با یک قیمت خریداری میکنید؟ خیر، میوه ها فرق داره. آیا نام خواهر شما زینب است؟ نه، زینب نیست. خب دوستان، حالا امیدوارم که هر کجای جهان هستین، در هر کشوری زندگی میکنید، یک زندگی شاد، مرفه و طولانی مدتی داشته باشید. واقعا دوستتون دارم و خدا نگهدار.
مرا نبردی با خودت مرا گذاشتی تنها رفتی امره اما شتاکوری نیست اینه ورستو این بس غم بایی بادی را داخله